یه خبری هم گرفتم که این رو میتونیم خدمتون عرض بکنم که امروز یک فرمانده سپاه قدس در سامره عراق مورد اصابت گلوله تکتیراندازان داعشی قرار گرفته. متاسفیم، به خانوادش تسلیت میگیم. من اجازه میخوام جناب بانبان قبل از اینی که به بقیه مسائل و برم ایران، نامه هایی که داشتم و درخواست سوالایی که تماشاگران داشتن بکنم. اولا از تمام تماشاگران خواهش میکنم، کسانی که برای من ایمیل میفرستید و نامه میفرستید برای مطرح کردن در این برنامه از آقای بانبان، خواهش میکنم به زبان انگلیسی ننویسید. من بیچاره میشم اینا رو تا بخوام بخونم. فارسی خواهش میکنم. ندارید فارسی نویس، فروخ کاغذ بنویسید، اسکنش بکنید، اسکن واسه من ایمیل کنید. آقای بنیل تمراز نوشتن آیا وقتی قائله های خاورمیانه تمام شد، آسوری ها که در عراق و ترکیه و ایران زندگی می کنن صاحب ملک و مملکتی خواهند شد یا همچون گذشته به صورت ابزار سیاسی خواهند ماند؟ اطمینان از کنم اونجا خاورمیانه که ما میشناسیم هیچ وقت قائلش تمام، مثلا آغاز که شده جنگ ناآرامی ها هنوز ادامه داره، یعنی تمام شدنی نیست. تاریخ اگه نگاه کنیم یکی از ناآرامترین منطقه های جهانی که تا حالا بوده، پادشاهانی که حکومت های شده، البته آسوریا اونجا یک حق ملکی دارن برای اینکه کشور آشور، آنچه که ما امروز به نام بین النهرین میشناسیم، بزرگترین امپراتور دوران باستان رو در اونجا داشتن. هنوز هم در عراق قبایل جیلو، درگبر، مرگبر، نمیدونم اینا ریشه‌تن آسوری هستن که در اونجا زندگی میکنن و چند صد هزار نفر آسوری هستن. نه خیر، اون منطقه ناآرام خواهد بود هیچ وقت، هم اگرم آرام باشه موقتی است. آقای حسام هدایتی در نامه ای که نوشتن با پست اومدش، نوشتن که سوالی که دارن، نخست آیا تیمسار مدنی یا دریادار مدنی 20 میلیون دلاری را که از آمریکا دریافته بود خرج چیکار کرد؟ مثلا مهم می‌کرد؟ خدمتتون عرض کنم آمریکا 20 میلیون 30 صفر زیاد گذاشته. 2 میلیون دلار بوده. مرحوم مدنی 2 میلیون دلار گرفت، اونم به گرفت به یک افراد کمک می‌کرد، کمک مالی می‌کرد. آمریکا هیچ وقت به نیروهایی که بعد از انقلاب حالا تشکیلاتی بودن، نهادهایی بودن، نظامیهایی بودن غیری، یا افراد مجزایی مثل ایشون بودن که کارهایی میخواستن انجام بدن، هیچ وقت اینا حساب نکرد که اینا یک نیروی خواهند بود که یک کاری رو انجام بدن. کمک مالی میکرد چون بالاخره مثلا ایشون آدم درستی بود، آقای مدنی آدم درستی بود، آدم پاکی بود. مثلا این پولی که میگیره مثلا چند تا خانواده بود، به اون 500 دلار زودم تموم شد، خودش هم در مشکل مرد. خانمش در روزهای آخر که اینا در اسپن کلرادو بودن در یه فروشگاه فروشنده بود، در یکی از این فروشگاه میسی. نه، این 2 میلیون بوده، 20 میلیون نبوده. سوال دومشون اینه که آیا دریادار مدنی به پیشنهاد و توصیه کشور خارجی ترفیع درجه پیدا کرد؟ خدمتتون عرض کنم ایشون سرنگ دو بودن با یه دی دیگه در ایران. مانورای نظامی که نیروی دریایی میکرد، این خیلی جالبه این خدمتتون بگم از نظر تاریخی، مانورایی که میکرد گاهی اوقات یه سرباز تکاور رو میبرد میذاشت در یکی از این جزایر هنگامه و نمیدونم این جزایر کوچیک که مواد اولیه خوراکی اینا نباشه، خودشون یک مثلا دورهای سروایوول ببینن، حالا با ماهی گرفتن یا تشکیلات. این یه عده سرباز که اونجا میمونن، شیفت که عوض میشه یادشون میره سرباز اونجا و این بیچاره ها بدون آب و بدون خوراک در یه مشکلات قرار میگیرن. خوشبختانه بر حسب اتفاق یک کشتی انگلیسی میبینی، خب یه دی دارن علامت میدن و اینا، یک کشتی باری انگلیسی، کشتی باری انگلیسی طبق قانون اگه یا هر کشتی بخواد خبر بده نمیتونه به نزدیکترین دولت خبر بده، من که امرجنسی چیزی باشه باید به کشور خودش خبر بده. بلافاصله به وزارت امور خارجه خبر میده، یعنی به دریاداری خبر میده در انگلستان، دریاداری به وزارت امور خارجه، اونا به سفارت ایران، سفارت ایران هم به نیروی دریایی. اون موقع پادشاه در کشور نبودن، بلافاصله 7 تا فرمانده ارشد دریادارایی که داشتم همه بازنشسته میکنه، زود اینا رو میارن. بدبخت اونجا یه هفته مونده بودن. من جمله کسانی که جانشین میشن و اینا به اصطلاح موقت میگیرن، این مقامایی که دریادار ایشون فرمودن
درجه موقت بوده، ایشون و 7 نفر دیگه 8 نفر دیگه میگیرن. الان یکی از این آقایون در اینجاست، مرد بسیار شریفی است، میشناسم بهش، تیمسار وحدتی، جزء همین گروه هستن که اینا ترفیع درجه پیدا میکنن. بجز فرمانده نیروی دریایی 7 نفری که بعد ایشون قرار میگرفتن همه به خاطر این مسئله ترفیع میگیرن. هیچ دولت خارجی با در تعیین درجه ایشون تأثیری نداشت. سوم، آیا سازمان سخنوت درسته؟ سخنوت سینخه نون واو ده سخنود سخنود ها سخنود. هنوز در تهران و دیگر شهرهای ایران فعال است؟ سخنود همون آژانس یهوده، یعنی سازمان آژانس یهود سخنوده. در الان نمیدونم به نام سخنود فعالیت کنن یا نه، فکر نکنن، چون سخنود زمانی که جنگ در دوران جنگ جهانی دوم، کلمه‌ای که در اروپا بودن، سازمان سخنود برای اینا پاسپورت و شناسنامه اینا رو درست میکرد. اینا با هواپیما که مستقیم نمیتونستن پرواز کنن اون موقع برن اسرائیل که اون موقع فلسطین بود، اینا میومدن کشورهای دیگه مثلا ایسکا به ایسکا میرفتن. یکی از این ایسکا تهران بود، یادم نیست فرودگاه دوشنتپه یا فرودگاه قلعه مرغ، یکی از اینا شبا اینا میومدن و یک مسئولی داشتن که فامیلش یوسفی بود، پسر ایشون رئیس باشگاه راه آهن بود، بروخیم یوسفی، که یک برادرشون در اسرائیل بعداً در یک مقام بالای اطلاعاتی رسیدن. اینا شبا اینا رو میوردن سازمان سخنود و اینا رو میفرستدن برن دوباره فلسطین. در ایران هم بعداً فعالیتی داشتن، یک چیزی به نام اوت درست کردن، یه مدرسه بود که مدرسه فنی بود. سخنود شبا اونجا زبان عبری درس میداد بعد از ساعت 4:20 که مدرسه تعطیل میشد. ولی الان فکر نمیکنه الان شاید اون آژانس یهود باشه چون اسم قدیمی. چهارم، آیا میتوان گفت در جمهوری اسلامی در 5 سال آینده سپاه قدرت اول خواهد بود؟ مثلا اصلا همه چی میشه گفت ولی نمیدونم. با سپاه الان هم قدرت دوم نیست. الان هم اگه حقیقت رو بخواییم، سپاه و بدنه سپاه، یعنی خود سپاه، بسیج و قدس و تشکیلات اطلاعاتی، اینا تقریبا باید حقیقت رو قبول کرد که اینا که کشور رو اداره میکنن به یه نحوی، حتی در مجلس طرفدار دارن، حتی در شهرداری، مثلا شما برید شهردار تهران سپاه، سپاهی فرودگاه ها زیر سپاه، نظر سپاه، تجارت بزرگ در کشور، حتی تجارت بین المللی، بنادر، اینا سپاه در دستشونه. ارتش به یک نحوی، حالا درست ارتش بدن مستقلی است و کار ارتش الان فقط حفاظت مرزا شده، با همه این حال فرماندهی اینا رو عوض کردن و جانشین کردن دست سپاه و نظر سپاه میگیره. یعنی اگه سپاه سقوط بکنه مملکت ساقط شده؟ سپاه به اون صورت سقوط نمیکنه، من اینکه با نیروی قهرانه خیلی بزرگی روبرو بشه، نیروی خارجی. نیروی داخلی برای سقوط کردن سپاه نیست. ممکنه جابجایی‌هایی بشه در سپاه، ولی به نظر من الان هم سپاه داره کشور اداره میکنه، نیروی سایه، حکومت سایه. و امید رهبر ایران الان، رهبر جمهوری اسلامی آقای خامنه‌ای، بیشتر با سپاه تا با قانون پارلمان و احزاب دیگه که هستن سر کار. اونا چیزی نیستن، اونا موجن میان میرن. احمدی نژاد هم سپاهی بود مثلا، منتها اینا در اون حد نیستن که نگهدارنده این رژیم باشن. نگهدارنده ساختار رژیم سپاهه. یه شخصی میگفتش که ارتش اسرائیل اردن رو حمایت میکنه که داعشی ها نتونن به مرز اسرائیل نزدیک بشن. خب اسرائیل اگه لازم باشه به هر کی کمک میکنه که به مرزش نزدیک نشن. یعنی خیلی طبیعیه. برای الان بارها ما دیدیم که اسرائیل با سعودی ها همکاری میکنه، اسرائیل با کشورهای مسلمان آسیای میانه همکاری میکنه، با هند همکاری میکنه. شما اینا هر جا که منافع ملی کشور باشه باید کمک کنه. اردن روابط تقریبا خوبی با، یعنی یک هماهنگی با اسرائیل دارن. اسرائیل آقای نتانیاهو در آینده نزدیک میخوان بیان بر آمریکا و در پارلمان کنگره.
چی میخواد بگه؟ مثل که حرفش هم بر علیه ایرانه. نمیدونم بر علیه ایرانیه نه، ولی درباره مسئله هسته‌ای اشاره خواهد کرد و اشاره خواهد کرد که شما تحریما رو بر ندارین، و اگه تحریما رو بردارین این رژیم برنده است، از این نظر که البته از دید اسرائیل برنده است و این خیلی راحت به بمب اتمی دستیابی خواهد داشت و اگه به بمب اتمی برسه به کار خواهد برد. اینا رو حتما خواهد گفت، اینا رو که من میگم. البته نطقش رو ندیدم ولی دارم حدس میزنم. و چون ایران این اواخر داره موشک‌های بالستیکش رو آزمایش میکنه و این موشک‌های بالستیک فاصله هایی که تا مثلا تا غرب امریکا میره، تا هشدار خواهد داد که اینا فقط داره اسرائیل نیست که ما رو نابود کنه، شما رو نابود خواهد کرد. ولی من فکر میکنم ایران در اون مرحله نیست که بتونه این کارو بکنه. داشتن بمب مشکل نیست، ولی در توانایی درست کردنش فرق میکنه. بمبای ناقص میشه درست کرد، همیشه ظرف دو ماه میشه بمب ناقصی درست کرد، مشکلی نیست. چه آنکه در ابتدای دانشمندان ایرانی که وقتی شروع کردن بمب از راکتور دانشگاه تهران استفاده کردن، زمانی که آقای خمینی بود در اون راکتور، اون حفاظ درست به کار نمی بردن، مخصوصا میخواستن زود مثلا به اون داخل نتیجه برسن و همشون سرطان خون گرفتن اون دانشمندای اول. خودشون میدونستن چون یه پول کلونی گرفته بود که این کار انجام بده، ولی الان نیازی نیست به اون کار رو انجام بدن. اسرائیل نگرانه و اسرائیل نگرانی من بیشتر از اینه که اگر اسرائیل نگران باشه ممکنه در یه موقعی خودش اقدام پیش به اصطلاح پری امتیو اتک کنه تا اونکه منتظر باشه اونا این کار انجام بدن. من دلم میخواد در بقیه زمانی رو که ما امروز داریم که حدود 40-45 دقیقه دیگه هستش بپردازیم به مسئله کودتا. کودتاهایی که کشورهای مختلف در جاهای مختلف کردن، یا کودتاهای داخلی که انجام گرفت، و مخصوصا استراتژی که عربستان در مورد ایران داره و کمکی که کرده به یک کودتایی که من یه جا خوندم مخصوصا در بلوچستان عربستان داره فعالیت هایی میکنه، اینها چه علتی داره و چیه؟ خدمتتون عرض کنم، بله دو چند بار سعودی ها در ایران این فکر رو داشتن. بار اول که خیلی قوت گرفت 1983 بود، زمانی بود که اینا پول کلونی خرج میکردن و کشورهای دیگه عربی هم خرج میکرد، کمک مالی و کمک داوطلب میفرستادن به نیروهای داوطلب میفرستادن به عراق. جنگ ایران عراق بود دیگه، چند سالی بود آغاز شده بود. و یکی در اونجا بهشون میگه که اگه شما یک جپه جدیدی رو در ایران ایجاد کنید و نارامی ایجاد کنید، ایلات و اشاعر و ارتشیان و خیلی از اینا که هنوز یه سال دو سال بود انقلاب شده بود دیگه، هنوز امیدهایی دارن و جوانم هستن، به شما خواهم پیوست. برای این منظور رجوع میکنن به آریال شارون، اون موقع وزیر دفاع بود، جعفر نومیری، کسانی که در این ماجرا، در این کودتا به اصطلاح حالا شکل کودتا، و عدنان قاشقی. عدنان قاشقی عامل مهمی بود برای اینکه راضی کرده بود که چه سالیه؟ 1983. تاریخش هم 13 می، آغازش تاریخ می 13 است. 13 می این فکر خطور میکنه براشون. و اول میرن یک فیزیبیلیتی استادی میکنن، یک برآورد اولیه میکنن. در این برآورد اولیه حساب میکنن که چه چیزایی رو میتونن داشته باشن. میگن ما از اسرائیل، از اریال شارون خواهیم خواست که اسلحه هایی که از کشورها، از گروه های عربی ترین چند سال گرفته، کلاشنکوف و خونپاره و موپاره، این چیزا رو، خب اینا وقتی گرفت انبارهای بزرگی داشتن از این اسلحه، اینا رو ازش میخریم با قیمت ارزان. از اون نظر از جعفر نومیری استفاده میکنیم. ابو طیف هم بود، ابو طیف رئیس سازمان امنیت جعفر نومیری بود، اونم تو این مسئله فکر بود. اون وسط ها میگه خب ما این کار رو انجام میدیم، به شما کمک میکنیم، از این مرسنری، از این موضوع را به شما میدیم، به شرطی که ما این کلمی هایی که اینجا هستن برن اسرائیل، و این توافق هم اونجوری شده بود. 800 میلیون دلار هم بودجه این برنامه بوده. این آدم هایی هم مثل نیمرودی و ازری اینا که نمایندگاه نظامی و کنسول به اصطلاح نماینده نظامی اسرائیل در زمان شاه در ایران بودن، اونا هم دخیل بودن، چون نیمرودی نزدیک به 50 میلیون دلار
در سرمایه‌های مختلف، سرمایه‌گذاری مختلف شکست خورده بود. خب این پول میان جمع میکنن، این پول میان درست میکنن و عرشبت میرن و صحبت هایی هم که میشن، بله اینا جمع میشن میرن در کنیا. در کنیا یک پارک بزرگی هست که متعلق به عدنان قاشق، یکی از چشم همه دوره، اسمش هم ماونتن کلابه، ماونتن کلاب، کنیا ماونتن کلاب. اونجا میرن گلف بازی میکنن اینا. مال عدنان قاشقیه. مال عدنان قاشقیه، بله. اگر اشتباه نکنم بیش از 100 هکتار زمین گلفه و چیزای دیگه هم داره. در اونجا به دور از چشم همه یک عکسی یادگاری هم هست که عدنان قاشقی و همین داریم عکسشو. بله. عکسو بذار روی آنتن لطفاً. بله. آقای اریاشارون و نمرود چیز نومری، جعفر نومری با هم دیگه. بله. عکسه. بله این عکس اگه ملاحظه کنید، حالا در سمت راست عکس که دیده نمیشه، ببخشید در سمت چپ عکس وزیر سازمان امنیت چیز قرار داره، همون جعفر نومری قرار داره. بله. در اینجا صحبت‌های اولیه شد که این کار انجام بدن. طرح به این صورت بود که نه تنها اسلحه‌های سبک، بلکه کاری که اینا می‌خواستن انجام بدن، حتی تانک‌های سبک و نمی‌دونم نفربرهای سبک وارد ایران بکنن با چند تا هلیکوپتر و اینا، به نقاطی که زمان جنگ به نقاط حساس حمله کنن، به جاهایی که باید برن بزنن، اینا این کارا رو انجام بدن. و امیدوار بودن چون در ایران جنگ، انتقال و رفتن نیروها از یه محل به محل دیگر رو به اصطلاح دولت متوجه نشه و از اون طریق اینا میتونستن خرابی ایجاد کنن، پولها رو از بین ببرن، به فرودگاه حمله کنن، یه جنگ داخلی و ادامه جنگ داخلی. که وقتی از اینا سوال میشه از به اصطلاح ملک فاس و میگن نومری و به اصطلاح ایراشارو میگه اگر پولمون کم اومد چی، میگه خب ملک فاس تعهد کرده که باز کمک مالی رو ادامه بده. بله. یعنی با 1 میلیون بیشتر. البته چند تا خلبان دیگه اسرائیلی هم در این مسئله بودن که به صورت مستقل منفرد بودن. این ماجرا به همین یک گفتگویی هم میرن مراکش، اون موقع به صورت دستگاه سلطنتی در مراکش بود، با یه عده از نظامیای ایران هم یک گفتگوهایی میکنن، اون یکم اینا رو شل میکنه، چون قول و قراری که نظامیای ایران در مراکش به اینا داده بودن خیلی بیش از اون بود که اینا برآورد کردن، دیدن این اطلاعات درست نیست. یکی این بود باعث شد بعد وقت چه اطلاعاتی درست نبوده؟ اصلا گفته بودن ما این همه آدم در اینجا داریم، در فلانجا آدم داریم، در این پادگان مثلا بلوچستان مثال بزنم. آها. مثال میخوام بزنم، بر بلوچستان گفته بودن شهرهای پیپ و بنت و اسپکه اینا پادگان های نظامی داره و خشت خاش، اینا فرمانده‌هاشون کردن، با ما توافق دارن که پادگان رو به شما تحویل بدن. اینا رفته بودن تحقیق کرده بودن دل نه چون اصلا کردن، ولی اصلا پادگان رو تحویل نمیدن. یا مرکز شنودی در اونجا بود به نام کوه ملکسیاه که الان روسا دارن اداره میکنن، چون جای خیلی جالبیه، هم تمام منطقه گواته رو میتونه داشته باشه، هم منطقه افغانستان و پاکستان. دیده بودن اونجا گفت دست ماست، دست ما نیست. خیلی از این اطلاعات که داده بودن روی تخیلات داده بودن. ضمن اینکه وقتی شینبت سازمان امنیت ارتش اسرائیل و مثلا بخش اطلاعاتی ارتش اسرائیل و موساد فهمید که چنین طرحی هست، جلوشو گرفت، چون منافع اونا و برنامه اونا فرق میکرد. این بود وقتی بهش آریاشارون گفتن برگرد، ایشون هم برگشت و این طرح به اصطلاح اجرا نشد. کمتر جایی نوشته شده، کمتر جایی در این مورد صحبت شد که چنین اتفاقی میخواد بیفته. این قبل از کودتای نوژه بود دیگه. بله بله قبل از کودتای نوژه بود. این کودتای نوژه خیلی باز بود. یعنی کودتا نبود. یکی از دوستانم که با یه شخصی آشنا بود، با یه خانمی عروسی کرده بود، همسرشون خلبان بود، تلفن کرد به لندن به من که خبر خوش دارم، میخواییم کودتا بکنیم فلان. این 2 ماه قبلش به این صورت باز بود. جدی میگی؟ خیلی باز بود، خیلی باز. اینه که دلیل اینه که خیلی ها گرفتار شدن به خاطر اینکه چندین سازمان مختلف بود، یک هماهنگی نبود و روی اطمینان غیر حرفه‌ای این مسائل رو لو رفت، خیلی اشتباهات شد، هماهنگی زیاد بود.
کودتای نوژه را نمیشه. البته خیلی در اونجا کشته شدن بیچاره، ولی کودتای درست حسابی نبود. کودتا به این شکل بود. مثلا یک بار دیگه مثلا خود آقای بختیار خودش خواست انجام بده. یه سازمانی داشت به نام ساب، سازمان امنیت بختیار، که از اونا جدا شد، رفت توجهش رو خوب بلوچستان گذاشت. تو بلوچستان میدونیم مهمترین ایلی که از بزرگترین ایلی که هست مبارکی‌ها هستن. رهبر مبارکی‌ها اون موقع ایوب خان مبارکی بود که نیمتاج داشت از پادشاه فقید، برادرش ایوب خان بود و ایلات عشایر دیگر هم بودن که اینو باید خاموش کنم، ببخشید. اشکال نداره. و ایلات عشایر دیگر هم بودن مثل نارویی‌ها، ایل نارویی بود، ایل گرگیزهی، گمشدزهی، شهنوازی، تمام با اینا به طور کلی پراکنده در تماس بود. و با اون ور مرز، اون و پاکستانیایی که ایلات بلوچی که در اون ور مرز هستن، در اونجا یک 114 کیلومتری مرز ایران یه جایی هست در کویت، یک مدرسه نظامی هست که الان مرکز القاعده شده در پاکستان، ولی در اون موقع چنین نبود، بلوچ‌ها اونجا بودن و هماهنگی‌های شده بود که این کار انجام بگیره. عرب‌ها هم یه پولی بهش داده بودن، یعنی صدام حسین هم یک پولی ازش، در پول خیلی هنگفتی نه، ولی داده بود، چند میلیون دلار داده بود که با پولای دیگه شده بود نزدیک به 22 میلیون با این ور و ور که گرفته بود. امریکا پول نداده بود. این شناخت اشتباهی داشت آقای بختیار در این مورد به یک روحانی به نام میرمولاداد سردارزهی که از رهبران سنی بلوچستان بود، به این اومد پول داد. فرزندان ایوب خان اومدن در خارج بودن، البته یکی از فرزندانش در خارج اومد گفت که این پول به این ندی، این آدم خوشنامی نیست، ولی قانع کرد از این پول رو گرفت. بعد از یه مدتی گم شد، بعد دیدیم که رفته پاکستان، چیز ببخشید هندوستان، در اونجا ملکی خریده و چیزی قصدی درست کرده اینا. بعد عوامل انصاری داشت که می اومدن پیش آقای بختیار، گفت این پول ما چی شد؟ گفت ما رفتیم از چین مسلسل خریدیم، آوردیم بیاریم از خلیج گواتر تحویل بدیم به بلوچا. وقتی که آوردیم خلیج گواتر خیلی نارامه، این دریا طوفانیه، اونجا اصلا بلمای حتی ماهیگیری هم از بین میرن. خب میگم 4 تا بلم ما در وسط خورد در شب بود و غرق شد و اینا، پولاتون از بین رفت. خلاص خود اون میرمولاداد سردارزهی هم بعد از 6-7 ماه به خاطر مریضی از بین رفت و مرد. این یه کودتای دیگه بود که آقای بختیار میخواست به این صورت انجام بده، ولی بیچاره خیلی به این برابر پول داد که پولاشو خوردن و کارش این نبود. کودتای دیگه هم وجود داشت؟ بله، یه کودتای دیگه هم بود در این که به شکل کودتا نبود، بیشتر یه حرکت نظامی بود که تیمسار ناظم و آگاه بودن مسئولینشون، اومدن ارومیه هم یه بخشش رو گرفتن. چون ناهماهنگ بود، وقتی که اومدن این کار رو انجام دادن عقب نشستن. وقتی عقب نشستن یه تعداد زیادی کرد که با این همکاری میکردن گرفتار شدن و همه اعدام شدن. اون کردهایی که گرفتار شدن همه اعدام شدن. البته اونایی که جزئی بودن ولشون کردن رفتن، ولی فرمانده ها شده داشتن. این ناگاهی بود که این تیمسار ناظم این کار انجام داد و بی تجربه ای بود که انجام داد و به این صورت باعث مرگ یه ده آدم بیگناه شد. به این صورت خدمتتون عرض کنم یک مدتی هم دولت ترکیه موقعی که آقای آریانا و تیمسار آریانا بود، چون ارتباطی با این نظامی های ترکیه از قدیم داشت، به اینا گفته بودن بیاین اونجا کمپی درست کنین برای اذیت کردن ایران بود بیشتر تا چیز دیگه. منتها اینا نظامی هایی که رفته بودن اونجا خیلی جدی گرفته بودن مسئله رو، در صورتی که چنین نبود. اینا ترک ها میخواستن فقط یک مثل ترساندن. اینا یه ده واقعا رفتن اونجا و میرفتن ایران، میومدن دو سه تا با ایل روابطی داشتن و به جایی نرسید کارشون. یه روز اومدن گفتن دهتراتون رو جمع کنید از اینجا برید. کودتایی به اون صورت نتونستن انجام بدن. جدی‌ترینش همین بود که خدمتتون عرض کردم، مال ادنا آقا شوقی و چیز بود. عراق یه دفعه در منطقه آهوران ایران یه فعالیتی خاص بکنه. اونجا یک شخصی بود به نام اسلم بلوچ. این قبل از انقلاب 50-60 تا چریک رفته بودن، دوره دیده بودن که بیان خرابکاری کنن در منطقه آهوران. منطقه آهورانش خیلی جای خوش سرسبز و برعکس جاهای دیگه بیابونی نیست و جای حساسه، میتونه به بندر عباس اینا آسیب برسونه از اونجا. منتها اونا قصد کودتا نداشتن به نفع کسی، اونا فقط قصد این بود که در منطقه بلوچستان یه حکومت چیزی باشه. یک بار دیگه هم سعودی ها به وسیله عوام انصار خودشون رجوع کردن به مرحوم تیمسار جم.
این جالبه. مراجعه کردن به ایشون که ما به شما پول میدیم و طریق صحبت کردن عربا هم اینجوری که هر چقدر میخوای به تو میدیم، از اون منطقه شما حرکت کنید برید استانها یکی یکی بگیرید و برید. این گفته که 5 دقیقه بیشتر طول نگشید و جمعش رو بیرون کرد اون شخصو. گفت که خب شما این حالا نهایت پول میدی یعنی چی آخه؟ همین چی که با پول نیست ولی چقدر میخوای بدی؟ با 6 میلیون دلار برای این کار در نظر گرفت. گفت اینا با 6 میلیون دلار که میدین ما اومدیم فرض کنید بلوچستان رو با 4 تا ایل پخش میکنیم پولو، یه هفته اونجا رو گرفتیم. هفته دوم که این پولا تموم شد، خب این گلوله‌ای که در خشاب میزنی میره هر کدوم 10 تومن قیمت داره دیگه. تموم بشه جانشین این گروه از کجا بیارم اینا؟ فقط عربا میخواستن این نارامی اونجا ایجاد کنن که تمرکز از جبهه عراق کشته بشه. اینو که جمع بلافاصله مطلب رو رد کرد، متوجه شد. البته ایشون خیلی مرد واردی بود و یک نظامی بسیار به اصطلاح فرهیخته، خیلی علاقمند بود به ایشون، خیلی مرد بسیار دانشمندی بود و اون به این چیزا توجه نمیکرد، به این چیزای ساده، به این حرفا. ما چرا جدایی سیاست و مذهب در منطقه نمیتونیم داشته باشیم؟ خدمتتون عرض کردم زیر ساختار از دوران پیدای، از زمانی که ما شهر نشین شدیم، یک جا نشین شدیم، زیر ساختار مذهبیه. در اون زیر ساختار قانونمند شده مذهب بعد سیاست هم اومده اون تو. اینه که هیچ وقت این عملی نخواهد بود، هیچ وقت. اگر هست کاذبه. اگر شما میبینین یه حرکتایی هست، حرکتایی هم که اگر بوده اینا مال طیف چپ بودن. طیف چپ همیشه وابسته، فقط نه در ایران، در تمام اون کشور وابسته به یک کشورهای دیگه هست و موقت. خود طیف چپ ثابت کرد در روسیه که دوام نمیاره و از بین رفت. اینه که اونایی تازه وابستگی به اون داشته باشن ریشاشون خیلی زود خشک میشه و درست شدنی نیست. ولی اینجا ما الان خیلی چپ داریم که شعارها میدن و حرفا میزنن. بله من برنامه ریزی دارم. بله من خدمتتون عرض کردم یکی از دوستان که هی اصرار داره ما باید بریم ایران چون اینا عربن، بهشون گفتم که خب در ایران اون 22 خانواده‌ای که بعد از اسلام حکومت کردن اینا که عرب نبودن، همه ترک بودن. ما نمیتونیم بگیم که ایرانی نبودن، ایران تبار بودن، ترک بودن. اینا هم همچنین. نه این اینا این حرفا به اصطلاح اثر نداره. صحبت کودتا شد، میخوام یک کودتا دیگه بگم اگه وقت دارین. حتما بذات میخوام برگردیم به اروپا. کسانی که فکر میکنن در انگلستان هیچ وقت کودتا نمیشه، یه ماجرایی هست در انگلستان به نام ویلسون پلات. هارولد ویلسون نخست وزیر حزب کارگر انگلستان که همه میشناسنش، این چیزش این بود، مشخصاتش این بود که همیشه یک بارونی دست دوم قدیمی میپوشید و هر وقت ازشون سوال میکردین اول یه پیپ میکش، پیپش رو روشن میکرد. دلیل اینکه پیپش رو روشن میکرد فکر کرد مثل چرچیل. چرچیل هیچ وقت سیگاری نبوده با. ولی در تمام عکس ها شما اینو با سیگار میبینید. به هر جهت این وقتی که آناتولی گالتسین یکی از جاسوسای روسی، یه سرهنگ دوم روسی بود، پناهنده شد به اینور، به سازمان‌های اطلاعاتی گفت ما در حزب کارگر یک مهره داریم و این مهره هارولد ویلسون، هنوز در رده خیلی پایینی بودن. از 1945 هارولد ویلسون در حزب گروه های سوسیالیست و حزبای کارگری انگلستان به اصطلاح بود و ما از اون موقع این برای ما کار میکنه، اینو مراقب باشین. در این حین این اومد مسئولیت های مختلف تو حزب قرار گرفت و بعد نفر دوم حزب شد. هیو کسل نامی که رئیس حزب بود و بنا بود انتخابات آینده شرکت کنه، ناگهان مریض شد، سکته کرد، مرد. تا امروز هم مشخص نشده کالبوچکافی چی بوده، چون خیلی خواستن کالبوچکافی کنن، باید بکنن نکنن کالبوچکافی، بالاخره خاکش کردن رفت. اون که رفت خاک شد، زیر خاک رفت، ایشون شد نخست وزیر. در دوران نخست وزیر این به اصطلاح توطئه هارولد ویلسون اینه، در دوران نخست وزیر این سازمان امنیت داخلی انگلستان MI5 با رؤسای پیشینش و یه مقدار از روزنامه‌های به اصطلاح طیف راست و میانه، حتی طیف چپ، شروع کردن از حزب کارگر. این دو بار نخست وزیر شد در زمین، یعنی دو بار انتخاب شد که بار دومش رو در 76 کارشون نیمه کاره گذاشت، اومد بیرون، زیر فشار بود، هی برای این مشکل درست کردن، هی مشکل درست کردن. این هی خواست کارهایی که می‌خواست انجام بده و یه مقدارش انجام داد، مثلا پزشکی مجانی، آوردن بیگانگان به کشور، درها رو باز کنید، این کارهایی بود که دولت انگلستان دوست نداشت. در این بین یک داستانی هست که هنوز ثابت نشده که این اصلا کارش به یه جایی رسید که گفت ما میاییم و با یک ضربه حکومتی بدون اینکه ملکه رو عوض کنیم، دایی ملکه لرد منباتن رو که
که لورد اف برما معروف بود، جنگ جهانی دوم، فرمانده ارتش اینا در شرق، به اصطلاح جنوب شرق آسیا بود، بعدن تا 1948 وایسرای هند بود، یعنی تا زمانی که انگلیسی اونجا بودن این نماینده اونا بود، اینو جانشینش میکنه. لورد منبتن خب خیلی نام خوبی داشت، دایی ملکه بود. و در این حین موقعی که ماهیگیری رفته بود لورد منبتن، خودشو، زن و بچهشو، نوهشو، نتیجهش 13 نفر در یک قایق منفجر شدن، همه مردن. بلافاصله انگشت اتهام رفت روی آیاره، ارتش رهایی بخش ایرلند، که شما این کارو کردین، و تا به امروز ثابت نشده که کی این کارو کرده. اما اونایی که باور به این مسئله دارن و میگن که از به اصطلاح در سایه اینو داشتن درست میکردن که جانشین ملک انگلستان بکنن، اعتقاد دارن که در این توطئه بزرگ بوده. خود هارولد ویلسون بعد از این ماجرا ناگهانو گفت که من خسته شدم، میخوام استعفا بدم، به کارهای خصوصی برسم. بعد از اینکه هنوز دو سال به پایان دورش بوده بود که نخست وزیر باشه، بعدش اومد در به شوخی گفت در یکی از گفتگوهای آخرش که روی یوتیوب شما میتونید پیدا کنید، گفت خب منم خونه نشینم کردن دیگه، میگه. و بعد آلزایمر گرفت، یعنی دیمنشیا گرفت، بعد آلزایمر گرفت، بعد خاطراتش رو نتونست درست حسابی بنویسه، دیگران اومدن خاطراتش رو نوشتن و این توته معروف به ویلسون پلات هستش به این صورت که اینم رفت. در شوروی هم از این توته ها میشه؟ بله، ولی در شوروی به ما خبر نمیدن. در شوروی بله، خب تمام این رهبران و صدر هیئت رئیسی که عوض میشن یک به یک، هیچ که به دلخواه نمیره، عوضشون میکنن به اون مورد. ولی به اون صورتی که ما دیدیم، کی عوضشون میکنه؟ پارلمان یا تشکیلات سیاسی هست که برنامه ریزی چندین ساله داره؟ همون، نه اون چجوریه؟ پولیت بیروی که اینا دارن، پولیت بیرو تمام رهبران نظامی، سیاسی و امنیتی روسیه هستن. اینا گروه بندی دارن با هم دیگه. گروه بندی ها گاهی اوقات دستی به یکی میشن، یکی رو از یک گروهی از بین میبرن، یک گروه از بین میرانن. مثلا انتخاب شدن رئیس همین آقای پوتین و سر کار آمدنش بعد از سقوط اتحاد جماهیر شوروی تا به امروز اصلا غیر منطقیه. اصلا این حکومت داره میکنه، کدوم پارلمان جلوش میتونه وایسته؟ هر کی مخالفه از بین میره میکشنش. این به این راحتی نمیره من که بیونش کنن. مثلا الان مگه وقت از کودتای دیگه هم بگیم؟ بگو. خدمت رو نرس کنم، سال 1974 در اون موقع ماکاریوس در قبرس بود و ماکاریوس از اون معدود کسانی بود که در سیاست و در مذهب هر دو دخالت داشت، مثل آقای خامنه ای، مثل دیگران، یعنی مرد هر دو جبهه بود. قبرس اون موقع جزیره بود که انگلیسی ها سه تا پادگان داشتن اونجا، مهمترینش آکراتیری بود، ولی یک جدایی بود بین ترک های قبرس و مثلا مسلمان های قبرس و مسیحی ها، که مسیحی ها بیشترشون ترک بود، یونانی بودن. وقتی که گلافوس کلاردیس و بعدش حکومت نظامی ها در یونان اینا قدرت داشتن، یک جنرالی بود از جنگ جهانی دوم به نام جنرال گریواس، که این جنرال گریواس یه عقیده‌ای داشت به نام انوسیس، یعنی همپیمان شدن جزیره قبرس با سرزمین مادر. بعد این انوسیس در یک تشکیلاتی بود به نام ایوکا، و تشکیلات بازوی اجرایش هم به نام ایوکابی بود، که اون موقع ها این منافع انگلستان رو به خطر مینداختن. هتل سن جورج رو منفجر کردن، که در فیلم اکسدوس اگه شما به خاطرتون باشه هتلی که منفجر میشه همین سازمان ایوکا اینا کرد. این تشکیلات میخواستن که یونان بچسبه به قبرس، بچسبه به یونان و مسئله از بین بره. رئوف دینکتاش، سوسیالیست رهبر ترکیه که موقعی که مرد، همین یکی دو سال پیش مرد رئوف دینکتاش، وقتی که دید یکی از افسرهای جوان گارد ملی قبرس به نام نیکو سامسون، که یک جوان 31 ساله بود، علیه ماکاریوس توطئه کرد با اون نیروی خودش، گفت من کودتا کردم، ضربه اون رادیو رو گرفت، تلویزیون رو گرفت اینا، و رفت به سوی کاخ نخست وزیری ریاست جمهوری که اون فرار کرده بود، رفته بود پاپوس، و بعد از اونجا یه جریانی هست. حالا یه دفعه من در یه جریان چرا اینو دیدم بهتون تعریف میکنم، ولی اون روز این جریان به این صورت که قدرت افتاد دست نیکو سامسون. دولت یونان محتاطانه به این کمک کرد، ترسید، چون کشت و کشتار شده از هر دو طرف. رئوف دینکتاش اومد انگلستان، رفت با نخست وزیر و دولت صحبت کرد، چون
باید میکرد، یعنی انگلیسی ها پادگان داشتن، گفت من میرم جزیره رو بگیرم و قسمتی که مال منه، مردم من در خطرم، باید برم اونا رو نجات بدم. نیرو پیاده کرد، 40,000 سرباز فرستاد، یه خطی کشتن به نام خط اتیلا. اون قسمتی که مال یونانی ها بود الان متعلق به ترکاست، و اون قسمتی که مال ترکاست، ترکا بود، متعلق پیدا کرد به یونانی ها. دو قسمت شد قبرس از اون موقع. حتی در شما نیکوزیا یه بار وارد یه مغازه شدم، چون خود پایتخت دو قسمت کردن. از این ور مغازه که مغازه از این از خیابون به اون ور خیابون، نه در خود یک مغازه. آها. مغازه بزرگی بود، به دو برابر وسط مغازه خط کشی بودن. نه مغازه سوونیر فروشی بود که رد می‌شدم یه در باز می‌خواستم از اونجا برم، این صاحب مغازه گفت اونجا دیگه خاک ترکیه است، بیا این ور. یه درش باز می‌شد به خاک یونان قبرس، یه درش بود. بعد راودنگتاشو گذار که یک مدیر مدرسه بود کردم رئیس به اصطلاح قسمت ترک نشین، و اونورم دوباره البته نیکو سامسون هم رفت بیونش کردن. جالب در اون موقع دو گروه از انگلستان به کمک اینا رفتن. در انگلستان بیش از خود شهر کشور قبرس قبرسی زندگی میکنه، اینا بیشتر از 1963 و پیش از اون اومدن، اغلبشون هم یا راننده تاکسی هن یا سلمونی هن. دیگه تاکسی کم شده بود لندن، همه رفته بودن داوطلبانه به جنگن اونجا، و این یک کودتای دیگه بود. حالا اهمیت کودتای دیگه نداشت، فقط برای روشن چیز بود. ما یک کودتای رو راجبش صحبت میکنیم که در زمان قدیم بوده، و اون کودتایی بوده که بختیار میخواست برای شاه بکنه. این چی بود؟ کدوم بختیار میفرمایید؟ تیمور بختیار؟ تیمور بختیار. ببینید این تیمور بختیار بوده، خدمتون عرض کنم که اون رئیس ستاد دیگه مون بود که ترورش کردن. چند تا از اینا بودن، ولی هیچ کدوم به اون صورت که ما شکل کودتا رو بخوایم اسمشو بذاریم نه. اینا میخواستن که نیروهای خارجی با پشتیبانی نیروهای خارجی به اینا اون قدرت رو بدن که شاه خانه نشین بکنن. یک چیزی که باید درباره رژیم پیشین بگم که این تفاوت، این مسئله همیشه هست که بهش توجه نمیکنن. بعد از سقوط یا بعد از پایان دوران قاجار، ما یه دورانی رو آغاز میکنیم به نام دوران پهلوی، ولی در حقیقت این دوران پهلوی نیست، این امتداد دوران قاجاره. چون شما اگه نگاه کنید ما کودتای سوم اسفند و اینا، این داستانه. وقتی که رضا شاه از بدنه قاجار اومد بیرون، تمام رجالی که در کابینه آقای در کابینه رضا شاه بودن از قاجار اومده بودن بیرون، یعنی امتداد اون خطه به یه اسم دیگه، یعنی جابجایی شد. منتها ضربه حکومتی نبود مثلا الان که این میشه اسمشو گذاشت انقلاب، که اومدن و انقلاب کردن، یه دیر بیرون کردن و کشتن و جانشین شدن. اون امتداد بود. حتی در زمان محمد رضا شاه، در دوران اول اونایی که مسلم بودن، حتی سید ضیاء رو میبینیم، تقی‌زاده رو میبینیم، مشیرالدوله رو میبینیم، پیرنیا رو میبینیم، اینا کسانی که همه در دوران قاجار خدمت کردن، همه وزیر وکیل بودن، همه نماینده مجلس بودن. حتی رضا شاه از رده های پایین در اون حکومت اومد، یعنی امتداد اونه. و این به اصطلاح نابسامانی فکری تا زدوده نشه، مشکل پهلوی و قاجار به این صورت باید جدا بشه. وقتی پهلوی اومد، آنچه را که قاجار بود رد کرد. خب این کار اشتباهی بود، چون تمام این چیزهایی که خودش داشت از اون قاجار بود، اونا را رد کرد. این رژیم هم اومده پهلوی رو رد میکنه. اینو ما در کشورهای مثل ایران داریم که هر کی میاد قبلی رو رد میکنه. این نباید باشه، باید خوبشناسی بشه. به نظر من این خوبشناسی اون دوران نشده. برای همینم وقتی که در دوران از 1956 وقتی روحانیان میخواستن در ایران قدرت رو به دست بگیرن، سه تا قدرت بود در ایران، قدرت دربار بود، قدرت بازار بود و قدرت روحانیان. همونجور که در قسطنطنیه داشت عمل میشد، روحانیان قدرت میگرفتن، در قفقاز شمالی اینا داشت انقلاب میشد، نمیدونم کودتاهای مختلف بود، سوسیال دموکرات ها، دموکرات ها، ناسیونالیست ها، ایران هم در یه تحولی وارد این تحولات شد. روحانیون هم اشتیاق داشتن، مایل بودن که قدرت رو به دست بگیرن. اما وقتی دیدن در روسیه چه شده، در 1905 تا 8 و تا بعد 1917 دیدن که اینایی که اومدن انقلاب کردن، اومدن کمونیست ها، دمار از روزگار روحانیون در آوردن، کلیسه ها رو بستن، آتش زدن، همین آتشی که ما الان میبینیم، این خلبانه رو داعش زده، اونجا اسقف ها رو آتش میزدن، همین کمونیست ها زنده زنده نفت میریختن آتش میزدن. اینا رو دیدن ترمز کردن و گذاشتن به یه مرحله دیگه. این خوبشناسی ها در تاریخ ما نمیشه. وقتی این خوبشناسی ها نشه، یه موقع هایی با یک دیواره هایی از
بیتون و سنگ خارا رو برو میشیم که برداشتنش مشکله. بعدن خب حل کردن این مسئله، روحانیون اومد با دربار ساخت، اومد با بازار ساخت، ازدواج های داخلی شد، اینا نگه داشتن تا زمان مناسب بشه. زمان مناسب که شد اون زمینه بود. ما 60,000 تا 10,000 داشتیم، الان خب 65,000 تا 10,000 داریم، ولی 60,000 تا 10,000 داشتیم. این در دهات چی حکومت میکرد؟ مذهب حکومت میکرد، سیاست که حکومت نمیکرد در این دهات. الان هم همینجوریه. ما الان در تهرانه که مثلا یا چند تا شهر بزرگ بود در زمان گذشته که مثلا نمیدونم شمال شهر فرق میکرد و بقیه جای دیگه مثل اروپا بود، ولی تمام ایران یه شکل دیگه بود، شکل دست اینا بود، دست روحانیان بود و هست. اینو اینا رو باید خوب شناسی کرد. اگه بخوایم جانشین پیدا کنیم، جانشین بیاد بره، حکومت دیگه بیاد، باید محتاطانه به این مسائل نگاه کرد. من سوال دیگه ای ندارم واقعا، اینقدر لذت، چه چیزایی یاد گرفتم، چه چیزایی رو فهمیدم واقعا. شما چی؟ شما چیزی از اینایی که دکتر با ما میگفت میدونستید؟ من که در حال خیلی خیلی از شما ممنونم. خودتون چیزی دارید که بخواید اضافه کنید؟ آره، یک مطلبی در زبان عربی، مربوط به زبان عربی میخوام بگم. خواهش میکنم. اشتباهی که بسیاری میکنن اینه که عرب‌ها همه عربی صحبت میکنن، اما عربی یه عربی صحبت نمیکنن، تفاوت میکنه. زبان قرآن یک زبان کلاسیک عربی است که خب همه میفهمن. زبان روزنامه‌ها و تلویزیونی عرب هم یه زبان دیگه است که همه میفهمن. خارجی‌ها، آمریکایی‌ها، انگلیسی‌ها، روسا، انگلیسی‌ها نه، بقیه کشورها زبان روزنامه‌ای رو باهاش آشنا هستند. ولی زبان مثلا مردم یک کشور عرب مثل فرض کنید مثلا در سوریه رو با عراق تفاوتش رو نمیدونن. چون تفاوتش رو نمیدونن، فهم تفاوت این فهم‌ها رو نمیدونن. پریمیکوف که یه مدتی هم نخست وزیر، رئیس کجیبی بود و یه مدتی هم یک سال هم نخست وزیر بود در روسیه، یا صدر هیئت رئیسی شد، این زبانشناس عربه، 50 سال 60 سال تو این مسائل تحقیق کرده و خودش میگه، میگه برای اینکه اینو بفهمین با اینا چجوری صحبت کنید، اگر شما فقط زبان عربی که زبان کتابی داشته باشین برید با اینا صحبت کنید هیچ نمیفهمین. برای اینکه در میان کلمات چیزایی نهفته است که اونی که عرب عراقی یه طور دیگه میفهمه، اونی که عرب سوریه‌ای یه طور دیگه بفهمه، اونو باید درک کرد. الان گفتگوهایی که با اینا میکنن به جایی نمیرسن، برای همینه. اینه که در بیشتر گفتگوها عرب شروع میکنن به انگلیسی صحبت کردن، مترجمین عربی هن که به انگلیسی ترجمه میکنن. تا زمانی که ما بخوایم مترجمین ما عربی ترجمه کنن، اونی که در کالج و در مدارس یاد گرفتن و مکاتب یاد گرفتن ترجمه میکنن، که یک ترجمه کاملا متفاوتی میشه که اصلا مطلب رو نمیرسونه. واو، چاره چیه؟ چاره قربان هیچ. خیلی خیلی ازت ممنون هستم آقای دکتر باهمان که این جلسه زودتری رو به بنده وقت دادید. امید دارم که در جلسه آینده که در خدمت هستیم راجع به جاسوس ها و جاسوس ها که قولش هفته قبل داده بودیم صحبت بکنیم. خانم ها، آقایان، چی بگم؟ تمام مسائلی رو که صحبت شد هیچ کدومشو بنده ازش آگاهی نداشتم. ما خیال میکنیم که خیلی چیز سرمون میشه، ولی بهتره که این دید رو باز بکنیم، همیشه قبول بکنیم که کسان دیگری هم هستن که مسائل رو نه تنها بهتر از ما میدونن، بلکه دیدهای بهتری از ما هم ممکنه داشته باشن. در حال طبق وظیفه ژورنالیستی موظف بودم که در خدمت دکتر بانبان به این مسائل امروز و گذشته بپردازیم، که بنده بسیار بهره گرفتم. امید دارم که شما هم بهره وری کرده باشید. تا هفته آینده، خانم ها، آقایان، خدا نگهدار.